السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به یکی دیگر ویدیوهای ما در کانال یوتیوب ما خوش آمدید. امیدوارم در هر گوشه دنیا باشید لباس عافیت در تن داشته و در سایه رحمت الهی قرار داشته باشید. در این ویدیو می خواهم درباره نقش اخلاق در زندگی جوانان صحبت کنم. قبل از اینکه درباره این مسئله بپردازیم، بیایید درباره خود اخلاق و مفهوم آن بدانیم. اخلاق چیست؟ اخلاق با صفات درونی انسان گفته می شود که در آن به صورت عادت در آمده باشد. از نظر کلی اخلاق تعریف خاصی ندارد، مثل خدا، عشق. هر کس از اخلاق تعریف جداگانه ای دارد. اخلاق فقط به خلق و خوی انسان گفته نمی شود، بلکه ساحت باورها، عواطف، احساسات، اراده، گفتار، رفتار هم شامل می شود. همه اینها به نوعی تحت پوشش اخلاق قرار می گیرند و در همه اینها اخلاق حرفی برای گفتن دارد. در میان علوم، علم اخلاق ضروری ترین علم برای انسان گفته می شود، چرا که در تمام اوراق کتاب زندگی دخالت دارد. همانا از انگیزه های مهم بعثت انبیاء علیه السلام هم تزکیه نفوس و جان مردم از بیماری روحی است که سرمنشه همه بد اخلاقی ها است، تا بدین سبب مکارم اخلاق در بین جامعه نمایان شود. در حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین می فرماید: انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. من مبعوث شدم تا شرافت اخلاقی را کامل و تکمیل کنم. حالا بیایید نقش اخلاق در زندگی جوانان را مورد بحث قرار بدهیم. می‌دانیم که جوانان در پیشرفت و ارتقا و یا برعکس بازماندگی یا عقب ماندگی یک جامعه رول اساسی را ایفا می‌کنند. اخلاق هم در قبال علم برای رشد جوان و طرز درست زندگی کردن جوان نقش اساسی را دارد. جامعه که از هر نگاه رشد کرده باشد ولی از نگاه اخلاق در عقب باشد، باز هم یک جامعه سالم و متمدن گفته نمی شود. برای مثال، قوم لوط علیه السلام یک قوم متمدن در سرزمین های حاصلخیز به نام مؤتفکات زندگی می کردند، اما به لواطت که از بدترین بد اخلاقی ها به شمار می رود آلوده بودند و انگیزه بعثت لوط علیه السلام برای راهنمایی قومش و نجات قومش از این خصلت بد آنها بود، اما در نتیجه آنها قبول نکردند، دچار عذاب الهی شدند. مرحله جوانی یکی از اساسی ترین مرحله است که انسان در آن مرحله قادر بر هر چیز می باشد. مرحله جوانی مرحله است که شخص نقطه نظرات و دیدگاه دیگران را درک می کند و این مسئله دنیای جوان را پیچیده تر می کند. اخلاق یگانه چیزی است که انسان را در این مرحله راهنمای خوبی برای زندگی سعادتمندانه باشد و انسان توانایی این را بدهد که در کدام مراحل چگونه رفتار نماید. اخلاق اسلامی میتواند در پیشگیری انحرافات اجتماعی برای جوانان کمک کنند. به گونه مثال، در اجتماع امروزی بشر تلف زمان یا همان دزد زمان زیاد شده اند. به گونه مثال، شبکه‌های اجتماعی مثل اینستا، تیک تاک و یا بازی‌های رایانه‌ای مثل پابجی و یا کلش و یا امثال هم که مسبب تلف شدن زمان جوانان ما می شود، که همان یکی از هدف اصلی جوانها در زندگی استفاده درست از زمان خود در مقابل زندگی می باشد. الله متعال درباره وقت و انسان در سوره عصر چنین می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سوگند به زمان که انسان در زیان است، مگر آنانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته را انجام دادند، همدیگر را به حق سپارش و به صبر توصیه کردند.
اگر این ویدیو برای شما جالب بود با لایک و سابسکرایبتان ما را حمایت کنید و دکمه زنگوله را هم فشار بدهید تا از ویدیوهای بعدی ما به اطلاع نمانید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.